خودشان از چپ و راست جنایت می‌کنند و زبانشان هم دراز است. سرزمین ایران را با دروغگویی و شیادی و مردم فریبی به تسلط خود درآوردند و امروز نیز با گذشت 4 دهه و بیشتر همچنان می‌خواهند با ادامه این شیوه‌های دغلکارانه مردم ایران را گمراه کنند تا بتوانند به تسلط ظالمانه خود بر این کشور و این مردم ادامه دهند. یک شهروند آمریکایی به دست یک فرد پلیس کشور خود به شیوهی بی‌رحمانه و تکان دهنده به قتل می رسد و همه ی حکومت ایران به عزا می نشیند و با این فرد جان باخته و خانواده او ابراز همدردی می کند. تو گویی جورج فلوید قاسم سلیمانی آمریکا بود که این چنین در راه اسلام شربت شهادت نوشید. علی خامنه‌ای در واکنش به این قتل فجی گفته بود که می‌کشند و زبانشان هم دراز است و اعتراض کرده بود که چرا ترامپ عذرخواهی نکرده است. آیا خود خامنه‌ای هرگز نسبت به جنایات سران رژیم علیه مردم ایران پوزش خواسته است؟ نه تنها پوزش نخواسته، بلکه توهین و تحقیر نیز کرده است و معترضان ایرانی را عوامل تخریبی نیروهای بیگانه و اوباش ضد مردمی توصیف کرده بود. چگونه است که علی خامنه‌ای در سوگ یک شهروند آمریکایی این چنین به عزا می نشیند ولی مأموران خودش 10 نفر کارجوی افغانی را به رودخانه مرزی پرتاب می کنند که خفه شوند و بمیرند و از این پس هوس کاریابی در ایران را نداشته باشند؟ همین چند روز پیش بود که در شهر یزد اتومبیل حامل شماری از پناهجویان افغانی را به آتش کشیدند. آیا خامنه‌ای نسبت به این رفتار ناانسانی پوزش خواست؟ اصلاً اشاره‌ای به این قضیه کرد؟ زهرا کاظمی روزنامه‌نگار ایرانی کانادایی را زیر شکنجه و به شیوه بی‌رحمانه کشتند و توی قبر او بتون ریختند تا کسی نتواند جنازه وی را بیرون آورد و علت مرگ را تعیین کند. آیا خامنه‌ای از مردم ایران بابت این جنایت هولناک عذرخواهی کرد؟ آیا مسئولان قتل را محاکمه کردند و به مرگ محکوم ساختند؟ خیر، به آن جنایتکاران ارتقای رتبه دادند و آفرین گفتند که چنین جنایتی را علیه یک زن بی‌دفاع و یک بانوی روزنامه‌نگار و عکاس مرتکب شده بودند. حالا شما در مرگ جورج فلوید به عزا نشسته اید. خیر، جورج فلوید و همه سیاهان آمریکایی و همه ملت ایران و کل مردم دنیا در دیدگاه شما پشیزی بیش نیستند. شما به دنبال وسیله می‌گردید تا از طریق آن بتوانید به هدفهای ناپاک خود برسید. جز این، از بشریت و حقوق انسانی و انصاف و عدالت چیزی نمی دانید. در آمریکا 4 مأمور پلیس را به اتهام آنکه با اهمال کاری موجب جان باختن یک شهروند شده اند و یا در جلوگیری از این جنایت
کوتاهی کردند فورا به زندان انداختند و به دادگاه خواهند کشاند. آیا خود شما هرگز یک مأمور جنایتکار رژیم را به اتهام قتل شهروندان دادگاهی کرده اید؟ آن بانوی شهردار در حکومت اسلامی میگوید من خودم دستور دادم که هر کس را که وارد ساختمان شهرداری گردد او را به گلوله ببندند. آیا هرگز آن بانو را توبیخ کردید که چگونه دستور قتل داده بود؟ در آبان ماه گذشته در ظرف 2 روز و نیم صدها تن را کشتید. به آماری که در مورد این جنایت منتشر شده کاری نداریم، ولی خودشان تأیید می‌کنند که دست کم 225 قتل صورت گرفته است. آیا حتی یک مأمور را دستگیر کردید تا محاکمه و مجازات کنید؟ شما حتی نام جان باختگان و مشخصات آنها را مخفی نگاه می‌دارید و به خانواده ها هشدار داده اید که اگر به عذاب نشینند دستگیر و زندانی خواهند شد. کوچکترین ذره‌ای از انسانیت در شما وجود ندارد. در عزای فرزند نشستن حق هر انسان و هر خانواده است. شما از آن جلوگیری کردید. حالا خامنه ای گله می کند که چرا جورج فلوید را کشتند و معذرت هم نخواستند. آیا آن جنایتکاران سپاه قدس در سوریه که این همه انسان کشته و می کشند تا کنون از کسی پوزش طلبیدند؟ آیا علی خامنه ای که به سازمانهای ترور پول می دهد که اسرائیلی و شهروند و زن و مرد را بکشند تا کنون کوچکترین عذرخواهی کرده است؟ نه فقط عذرخواهی نکرده، بلکه حتی زبانش را هم دراز کرده و ادعا می کند که اسرائیل در سراشیب نابودی قرار دارد. در یک تابستان پس از پایان جنگ با عراق بیش از 3000 نفر جوان و روشنفکر و پیکارگر و میهن دوست ایرانی را تیرباران کردند. آیا به کسی حساب پس دادند؟ از کسی پوزش طلبیدند؟ کسی را به جرم ارتکاب به این قتل‌ها مجازات کردند؟ خیر، نه تنها مجازات نکردند، بلکه بسیاری از آنانی که فرماندهان این جنایات بودند اکنون در رأس حکومت و در رأس قدرت هستند و به کشتار ادامه میدهند. ادعا میکنند که قتل جورج فلوید سرآغاز فروپاشی ایالات متحده است. مانند همیشه دروغ میگویند و قضاوت تحریفی به خورد مردم ایران میدهند. قتل فروید ملت آمریکا را متحدتر کرد، به هم نزدیکتر کرد. مردم آمریکا دریافتند که سیاه و سفید و زرد و سرخ همگی یک ملت هستند و باید دست اتحاد بدهند و در راه ایجاد برابری بین نژادها کوشاتر باشند. آمریکا از این جنایت درس می‌آموزد و به اصلاح راه خیش می‌پردازد و گام‌های جدی‌تری در راه ایجاد تساوی حقوق بین شهروندان برداشته خواهد شد. آمریکا همیشه یک کشور مهاجرپذیر بوده و مردم کنونی آن در بیش از 100 کشور و سرزمین دیگر ریشه دارند و این راز پیشرفت و برقدرتی آمریکاست که همه نژادها را
در خود پذیرفته و همه آنان امتیازات و فرصت‌های مساوی در برابر خود دارند. شاید سیاه‌پوستان در این سرزمین از این امتزاج کمی عقب مانده باشند که باید جبران شود. دولت آمریکا باید بودجه‌های بیشتری را به آموزش سیاهان و گشودن راه پیشرفت آنان اختصاص دهد. رهبران سیاه‌پوست نیز یک رسالت سنگین و تاریخی به دوش دارند. آنها هم باید برادران خود را از خشونت منع کنند و در راه پیشبرد فرهنگی و آموزشی آنها بیشتر کوشا باشند. علی خامنه‌ای در سخنان شیادگویان خیش از ظلم و ستم و تبعیض در آمریکا سخن می‌گوید و یک لحظه فراموش می‌کند که در ایالات متحده آمریکا یک فرد سیاه‌پوست به مدت 8 سال در مقام ریاست جمهوری بود و با رأی مردم آمریکا به این مقام رسیده بود. پیروزی باراک اوباما نشان داد که مردم آمریکا به طور عمومی و اصولی نجات پرست نیستند، زیرا خود از نجات‌های مختلف ترکیب یافتند و در حدی که یک سیاه‌پوست می‌تواند به مقام ریاست جمهوری برسد. شما چه کردید آقای خامنه‌ای؟ شما شیعه را از سنی جدا کردید و اهل تسنن را مورد تبعیض قرار دادید. شما آقای خامنه‌ای اقلیت‌های دینی را از همه پست‌هایی که در گذشته داشتند برکنار کردید و سمت‌های آنان را به نوکران خیش سپردید. شما زن را به عنوان یک عضو حقیر و ناقص کوشیدید به گوشه آشپزخانه برانید، ولی زن ایرانی با استعداد شگرف خیش توانست راه خود را پیدا کند. شما آقای خامنه‌ای حتی خودی را از ناخودی جدا کردید و بین آخوند و غیر آخوند تفاوت قائل شدید و اداره امور کشور را به دست گروهی سپردید که جز معلومات دینی هیچ چیز دیگری ندارد. آیا هرگز بابت این جنایات از مردم ایران عذرخواهی کرده اید؟ نکرده اید. تازه زبانتان هم دراز است. گفتیم که شما قدرت در ایران را با تزویر و دروغ و شیادی به دست آوردید. وشک تمساحی که برای کشته شدن آن شهروند آمریکایی ریخته و می‌ریزید در واقع نشان دیگری از این ریاکاری شماست. با این یادآوری به پایان ببریم که یک آخوند پیشین در حکومت در همین روزها اعتراف کرده است که در دوران پیش از انقلاب برای فریب دادن مردم و تحریک احساسات آنها جسدها را از سردخانه دولتی می دزدیدند و توی تابوت گذاشته و الله اکبر گویان در خیابانهای شهر می گرداندند تا ادعا کنند که این شهید راه اسلام است. شیادی کردید هنگامی که خمینی گفت اسلام قصد حکومت ندارد و گفت پس از انقلاب من به قم می روم و حکومت را به دست صالحان می سپارم و گفت در حکومت اسلامی همگان از مرد و زن، مجاهد و کمونیست و راست و چپ از حقوق مساوی و آزادی‌های یکسان برخوردار خواهند شد.
برای جورج فلوید آن آمریکایی مسیحی به اذان شسته اید، ولی کوچکترین ابراز همدردی با مسلمانان اویغور و روهینگیا و چچنی و سوری و عراقی و یمنی و لبنانی نکرده اید، زیرا مصلحت نظام شما صلاح آن را نمی داند. جنایت می کنید و مردم را از چپ و راست می کشید و تازه زبانتان نیز دراز است.